همه چی مثل همیشه بود. تهران یه ظهر معمولی. مردم تو خیابون بودن، مغازه‌ها باز، ماشین‌ها مثل همیشه تو ترافیک گیر کرده بودن. اما یه دفعه صدای آژیر، اونم نه یکی، بلکه از چند جهت مختلف همه جا پیچید. هیچکس نمیدونست دقیقاً چی شده. بعضیا سر جاشون خشکشون زده بود، بعضیا دویدن سمت ماشین‌ها یا حتی خونه‌هاشون. یه جو ترس عجیبی تو هوا پیچید. اونقدر که حتی پرنده‌ها هم پر کشیدن رفتن. صدای آژیر شبیه به چیزی بود که فقط توی فیلم‌ها دیده بودیم، اما این بار واقعی بود. کسی نمیدونست باید کجا بره، چی کار کنه. پیام‌های اضطراری یکی یکی روی گوشی‌ها ظاهر می‌شدن. لطفاً در پناهگاه‌های امن قرار بگیرید. مردم دنبال پناهگاه بودن، ولی خیلی‌ها نمیدونستن که حتی پناهگاه‌ها کجان. صدای انفجاری به گوش نمی‌رسید، اما صدای آژیر کافی بود که ترس رو تا مغز استخوان منتقل کنه. تهران فقط تو چند دقیقه از یه شهر شلوغ تبدیل شد به یه شهر ساکت ولی پر از سوال. و اگه میخوای که وضعیت فعلی تهران رو به طور کامل متوجه بشی، فقط کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنی و تا آخرین ویدیو با من همراه باشی. وقتی صدای آژیرها بلند شد، اولین واکنش خیلیا کنجکاو کننده بود. خیلیا رفتن کنار پنجره. فکر کردن که شاید یه مانور باشه یا شاید هم اشتباهی پیش اومده. اما هرچی گذشت، ترس جای کنجکاوی رو گرفت. صدای بسته شدن درها، گریه بچه‌ها و صدای دویدن همه جا شنیده میشد. بعضیا فقط دنبال اینترنت بودن تا بفهمن که قضیه از چه قراره. بعضیا هم دنبال پناهگاه. خانواده‌ها تو خونه‌ها جمع شدن. بعضیا با عجله پله‌ها رو پایین رفتن و توی پارکینگ‌ها قایم شدن. پدر بزرگا و مادر بزرگا دست بچه‌هاشون رو گرفتن و گفتن چیزی نیست، فقط برین یه جای امن. یه عده خودشون رو رسوندن به پناهگاه‌هایی که از قبل مشخص شده بود. اما خیلی‌ها نمیدونستن که باید چی کار کنن. نه نقشه‌ای، نه راهنمایی. خونه‌هایی که قبلا گرم و آروم بودن توی چند دقیقه تبدیل شدن به سنگر. تلویزیون روشن شد. کانال‌های رسمی اومدن بالا و گفتن آروم باشید. همه چیز تحت کنترله. ولی اون لحظه انگار همه چی متوقف شده بود. مردم فقط یه سوال تو ذهنشون داشتن. واقعا چی شده و چه اتفاقی داره میفته؟ اون شب خیلی‌ها خوابشون نبرد و همه داشتن به یه چیز فکر می‌کردن. اگه فردا بدتر باشه چی؟ وقتی صدای آژیرها توی آسمون پیچید، خیابون‌های تهران یه دفعه چهره عوض کردن. ماشین‌ها یا وسط راه متوقف شدن یا با سرعت زیاد دنبال جایی برای پنهون شدن بودن. آدمایی که تا چند دقیقه قبل داشتن معمولی ترین کارهای روزمره‌شون رو می‌کردن، حالا دنبال پناه بودن. بعضی از مغازه‌ها بیرون اومدن و بعضی هم خودشون رو به اولین ساختمان‌های امن رسوندن. راننده‌ها پیاده شدن، مردم موبایل به دست شدن، سعی می‌کردن که بفهمن چی شده. صدای آژیر، صدای ترمز، صدای مردم، همه چی یه ترکیب عجیب و سنگین شده بود. بعضیا دنبال عزیزاشون میگشتن، بعضی دیگه فقط شوکه بودن. حتی صدای گریه بچه‌ها هم توی بعضی از کوچه‌ها شنیده میشد. پلیس و نیروهای امدادی توی بعضی از خیابون‌ها دیده میشدن که داشتن راهو باز نگه می‌داشتن. یه جور حالت بین ترس و انتظار. انگار همه داشتن از خودشون میپرسیدن قراره چی بشه. این صحنه فقط چند دقیقه طول کشید، اما برای خیلی‌ها اندازه یه عمر گذشت. درست چند دقیقه بعد از بلند شدن صدای آژیرها، خیلی‌ها اولین کاری که کردن این بود که سراغ گوشی‌هاشون رفتن. شبکه‌های اجتماعی ترکیدن. هر کسی یه چیزی میگفت. یکی میگفت حمله شده، یکی میگفت تمرینه، یکی دیگه هم میگفت شایعه است. کانال‌های خبری و خارجی و داخلی پر شده بود از خبرهای ضد و دروغ. عده‌ای گفتن آژیر هشدار خراب شده. بعضی هم از احتمال درگیری حرف می‌زدن. اما مشکل اصلی اینجا بود که اینترنت ضعیف شده بود. گاهی قطع، گاهی وصل. همین باعث شده بود که بیشتر مردم نگران شن. چون وقتی نتونی چیزی رو دقیق بفهمی، ترست بیشتر میشه. بعضیا شروع کردن به پخش فیلم و عکس از لحظه آژیرها. بعضیا هم فقط به دنبال یه منبع مطمئن بودن. یکی از بچه‌ها نوشته بود کسی میدونه دقیقاً چی شده؟ و صدها نفر زیرش کامنت گذاشته بودن که ما هم نمیدونیم. همه دنبال یه جواب بودن، اما جواب مشخصی وجود نداشت. فقط خبر، فقط شایعه و فقط نگرانی. اون لحظه‌ای که آژیرها تو هوا پیچید، بزرگترها شاید یکم کنترل داشتن، ولی بچه‌ها نه. بعضیا تازه داشتن با اسباب بازیاشون بازی می‌کردن، بعضیا خواب بودن و بعضیا تو حیاط می‌دویدن که یه صدای عجیب کل فضا رو پر کرد. ترس یه دفعه توی چشم بچه‌ها نشست. بعضیا دویدن سمت مامان‌هاشون، بعضیا گریه کردن، بعضیا مات و مبهوت فقط نگاه کردن. خانواده‌ها سعی می‌کردن بچه‌هاشون رو آروم کنن. براشون توضیح میدادن که چیزی نیست، همه چی تحت کنترله. اما بچه‌ها سوالاشون شروع شده بود. چی شده؟ کی اومده؟ ما میمیریم یا نه؟ جواب دادن به سوال این بچه‌ها خیلی سخت بود، چون خانواده‌ها خودشون هم دقیق نمیدونستن. بعضیا بچه‌ها رو بغل می‌کردن و میرفتن سمت زیرزمین‌ها و پارکینگ‌ها.
بعضیا پتو کشیدن رو سر بچه‌ها و سعی می‌کردن با داستان گفتن حواسشون رو پرت کنن. اون شب برای خیلی از کوچولوهای ایرانی شبی بود که شاید هیچ وقت فراموش نکنن. همه چی با یه صدای عجیب شروع شد. یه صدای بزرگ که انگار دل زمین پاره شد. بعضیا فکر می‌کردن زلزله است، بعضیا فکر می‌کردن ساختمونی ریخته. اما چند ثانیه بعد صدای انفجار دوم و سوم هم اومد. مردم تو خونه‌ها و کوچه‌ها گیج بودن. از پشت پنجره‌ها دود بلند شده بود. یه جور بوی سوختگی تو هوا پیچید. اونایی که نزدیک محل بودن گفتن که انگار زمین لرزیده. خیلی‌ها نمیدونستن که چی ترکیده. تو شبکه‌های اجتماعی پر شده بود از فیلم‌هایی که از یه نقطه خاص آتش و دود بلند می‌شد. صداش تا چند کیلومتر اونورتر هم شنیده می‌شد. ماشین‌ها تو خیابونا ایستاده بودن. بعضیا در حالی که در ماشین باز بود دویده بودن دنبال پناه گرفتن. اون انفجار فقط یه ترکیدن نبود. یه لحظه بود که انگار زمان وایساده بود. و بعد یه سکوت سنگین که ناگهان دوباره بعدش صدای جیغ و آژیر اومد. همه می‌خواستن بدونن چی ترکیده، کجا، چرا، اما کسی هنوز چیزی نمی‌دونست. وقتی صدای آژیرها تموم شد و خیابون‌ها خالی شدن، تازه سختی‌ها شروع شد. اونم پشت درهای بسته. خیلی از خانواده‌ها چراغ‌ها رو خاموش کردن. نه برای صرفه‌جویی، برای اینکه نور بیرون نره. بچه‌ها بی صدا کنار پدر مادراشون نشسته بودن. بعضیا با چشمای ترسیده، بعضیا هم با چشمای خواب‌آلود. صدای یخچال، صدای موبایل، صدای کوچکترین چیز هم باعث وحشت میشد. بعضیا شمع‌ها رو روشن کردن، بعضیا با چراغ‌قوه‌های گوشی‌هاشون نشستن دور هم. تو بعضی از خونه‌ها پیرمردها و پیرزن‌ها قرآن خوندن. بعضیا زنگ زدن به عزیزاشون، بعضیا فقط سکوت کردن و گوش دادن. تو خونه‌هایی که زیر زمین داشتن، همه رفتن پایین و اونجا غذاهاشون رو می‌خوردن. انگار زمان وایساده بود. هیچکس نمیدونست قرار فردا چی بشه. ولی یه چیز معلوم بود. همین سکوت پشت دیوارهای خونه‌ها پر از داستانه. داستان ترس، امید، دعا و مقاومت. اما زندگی هر چقدر که سخت باشه ادامه داره. با نفس‌هایی که هنوز هم با امید گرم می‌شدن. و حتی بعضیا هم خونه زندگی‌هاشون رو رها کردن و به شمال کشور پناه آوردن. این ویدیو ممکنه تموم بشه، ولی قصه‌ای که دیدیم هنوز ادامه داره. هیچکس نمیتونه دقیق بگه که فردا چی میشه. آیا آژیرها دوباره به صدا در میان یا سکوت بالاخره برمیگرده به خونه ها؟ توی دل مردم یه سوال همیشه هست: تا کی باید سختی‌ها رو تحمل کنیم؟ اما یه چیز واضحه: مردم ایران همیشه نشون دادن که قوی‌تر از طوفان‌ها هستن. چه جنگ باشه، چه بحران، چه تاریکی، همیشه یه نور کوچیک از امید تو دلشون روشنه. آینده شاید پر از چالش باشه، اما پر از فرصت هم هست. این روزها یه یادآوری برای هممونه که قدر آرامش، خنده‌های ساده و حتی برق خونه‌هامون رو بدونیم. ما نمیدونیم که فردا چی قراره پیش بیاد، اما میدونیم که مردم وقتی کنار هم باشن از هر سختی رد میشن. این فقط یه فصل از یه داستان بزرگه، داستانی که ما داریم با هم مینویسیم. پس تو هم بگو، به نظرت آینده ایران چی میتونه باشه؟ پیشرفت یا نابودی؟ از اینکه تا آخرین ویدیو با من همراه بودین ازتون ممنونم. برای حمایت از ما کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنید و یه لایک کوچیک بزنید. و تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید و بدرود.